اینجا باید برای اولین بار اعتراف بکنم. اعتراف میکنم که در زندان اوین اعتراف کردم. ساعت 4 نیمه شب بود که در زندان اوین بودم. بازجوییم از همون نیمه شب شروع شد. زجرآور بود، با چشم‌بند و رو به دیوار. بازجویی اولیه‌ام ساعت‌ها طول کشید. بعد منو به یک سلول انفرادی خیلی کوچیک و سرد منتقل کردن. وقتی وارد سلول شدم، یک گوشه سلول یک سطل توالت فرنگی بود، یک روشویی و یک پتوی سیاه رنگ گوشه سلول. دراز کشیدم در عرض سلول، اما پام به دیوار رسید. مجبور بودم کمی پامو جمع بکنم. شرط آزادیم از اوین اعتراف مقابل دوربین مقام‌های امنیتی بود. خوب یادمه حتی چه لباسی پوشیده بودم. آخرین عکسم رو در خاک کشورم گرفتم، بر فراز کوههایی که پشتش ایران بود، شاید برای آخرین بار. اما ما میخواستیم خیلی ساده زندگی بکنیم، خیلی ساده. ما روزنامه‌نگار بودیم، بازداشتمون کردن، محاکمه‌مون کردن، سانسورمون کردن. برای من نوشته‌های ایوان کلیما در کتاب روح پراگ روح جهانی داره. انگار روح تهرانه، خود روح ایران. زمانی که بچه بودم در جامعه‌ای زندگی می‌کردم که در آن عده‌ای از آدم‌های بی‌قدرت اسیر دست عده‌ای دیگر بودند، آدم‌های قدرتمند. همه پذیرفته بودند که عده‌ای هستند که میتوان آنها را از همه حقوقشان محروم کرد. حق جابجایی آزادانه، حق زندگی و حتی حق دفن شدن آبرومندانه. منم در 88 جدال آدم‌های قدرتمند و بی‌قدرت رو دیدم، آدم‌های قوی و ضعیف. قدرتمندانی که سلاح داشتن، ابزار سرکوب داشتن، اما آدم‌های بی‌قدرت و ضعیف همدیگر رو داشتن. نه فقط این، بلکه نشانه هم داشتن. اما افرادی که اومدن تو خیابون و گفتن رأی من کجاست، جوابشون گلوله شد. 8 ماه بعد از انتخابات ریاست جمهوری سال 88 6 مأمور ریختن و من رو شبونه ساعت 1:30 نیمه شب بازداشت کردن. از بازداشت همسرم فرنوش منصرف شدن، اما همه خونه رو تفتیش کردن. وسایل زیادی رو هم با خودشون بردن، کتاب، دستنوشته ها، موبایل، لپتاپ. و من شدم 56مین روزنامه‌نگاری که بعد از حوادث سال 88 بازداشت شد. در زندان اوین اولین حرف بازجو این بود: درباره خودت بنویس، کامل، دقیق و با جزئیات. من وحید کوروستاد هستم. روزنامه‌نگاری رو از سال 1373 با سیاسی ترین روزنامه ایران یعنی روزنامه سلام شروع کردم. خیلی جوان بودم. تا سال 88 در 10 روزنامه و نشریه با سمت‌های مختلف کار کردم: خبرنگار، دبیر سرویس، عضو شورای سردبیری یا مشاور مدیر مسئول. اما تقریبا همه این روزنامه‌ها و نشریات ما توسط مقام‌های قضایی و دولتی توقیف شدند. اما قصه روزنامه‌نگاری ایران در سال 88 قصه دیگه‌ای بود.
1 آقای محمود احمدی نژاد فرزند احمد، 2 آقای محسن رضایی میرقائد فرزند نجف، 3 آقای مهدی کروبی فرزند احمد، 4 آقای میر حسین موسوی خامنه فرزند میر اسماعیل. اولین شماره روزنامه یاسنو رو تقریباً کمتر از 1 ماه مونده به انتخابات ریاست جمهوری سال 88 دوباره منتشر کردیم، بعد از یک توقیف 5 ساله. بعد از انتشار اولین شماره روزنامه یاسنو از وزارت ارشاد با ما تماس گرفتن. من عضو شورای سردبیری بودم، به همراه مدیر مسئول به معاونت مطبوعاتی رفتیم و اونجا گفتن که مرتضوی دادستان تهران نسبت به روند قضایی پرونده همچنان ایراد داره. ما حکم توقیف روزنامه رو نگرفتیم چون معتقد بودیم که این دستور و این حکم غیر قانونی است. برگشتیم به تحریریه و اعضای تحریریه مشغول بستن صفحات روزنامه شدند، اما هر آن ما منتظر بودیم ماموران دادستانی یا پیک توقیف برسه و مانع انتشار روزنامه بشه. تا ساعت 10 شب هیچ خبری از ماموران دادستانی نشد تا اینکه از چاپخونه روزنامه زنگ زدن که ماموران اومدن به چاپخونه و مانع انتشار روزنامه میخوان بشن. همون موقع بود که پیک توقیف وزارت ارشاد رسید و حکم توقیف روزنامه رو به ما ابلاغ کرد و ما این صفحه شماره دوم روزنامه یاسنو رو که بسته بودن اعضای سردبیری نتونستیم روی دکه مطبوعات بیاریم، بنابراین فقط یک نسخه کاغذی به صورت یادگاری برای ما مونده. وزارت ارشاد و معاونت محترم مطبوعاتی آقای ملکیان در یک اقدام بی سابقه متوقف کردن روزنامه. در ایام خفقان، در ایامی که ما را دروغباران می کردند، در ایامی که به نظر می آمد هر چیز واقعی، هر چیزی که هدفی بود فراتر از انسان دیگر اصلا وجود ندارد و ما محکوم به هیچی و فراموش شده ایم، ما می نوشتیم تا واقعیتی را که به نظر می آمد در حال فرو رفتن و غرق شدن ابدی در یک فراموشی تحمیلی است، در حافظه هامان زنده نگه داریم. قصه انتخابات 88 6 ماه قبل از مشخص شدن نامزدها و آغاز تبلیغات انتخابات شروع شد. موقعی که آیت الله خامنه ای رهبر جمهوری اسلامی در یک سخنرانی عمومی هشدار داد و اعلام خطر کرد از به قدرت رسیدن شاه سلطان حسین ها، اولین واژه‌هایی که مسیر انتخابات رو میتونست مشخص بکنه. شاه سلطان حسین ضعیف بود. شاه سلطان حسین ضعیف بود. اگر جمهوری اسلامی دچار شاه سلطان حسین ها بشه، دچار مدیران و مسئولانی بشود که جرأت ندارن، جسارت ندارن، در خود احساس قدرت نمی کنن، در مردم خودشون احساس توانایی و قدرت نمی کنن، کار جمهوری اسلامی تمام خواهد بود. ما فرد عقب مانده، متحجر و گذشته‌گرا نمی‌خواهیم. احمدی بای بای، احمدی بای بای. میگن بای بای احمدی. میدونی دیگه یعنی چی؟ آدمی که در میره خداحافظی میکنه. آمریکا باید بدونه، احمدی باید بمونه. 18 خرداد 88 رفته بودم برای پوشش برنامه مسلح تهران. احمدی نژاد قرار بود بیاد اونجا، بعد وسط مراسم گفتن که نمیاد. یهو دیدیم توی جمعیت یه نفر دارن رو دست جابجا میکنن که بیارن سمت سن. وقتی اومد دیدیم که آقای غلام حسین الهام عضو شورای نگهبانه. گفتن آقای عزیزی عضو دیگه شورای نگهبانم اونجا بوده که من ندیدمش. فکر میکنم یه ماه قبل از این بود که آقای کروبی یک نامه‌ای نوشته بود به جنتی دبیر شورای نگهبان که چون هواداری کردی از احمدی نژاد باید استعفا بدی از دبیری شورای نگهبان. بی توقعی از دوستان
انتخابات ملت ایران رو زیر سوال نبرن، هی مرتب تکرار نکنن که آقا این انتخابات سالم نیست، انتخابات نیست. چرا دروغ میگن؟ آنهایی که نماینده قدرت بیروح هستند، البته که نمیتوانند انگیزه آدمهایی را درک کنند که به نظر به طرزی غیرقابل فهم از صف خارج شدند و صف را شکستند. آنها گمان میبرند که این آدمها همان اهدافی را دارند که آنها در سر میپرورانند و اعمال این آدمها را چنین برای خودشان معنا میکنند که گویی از یک شیطان نامرئی پند گرفتند، که گویی دجالی تشنه قدرت در گوششان نجوا می کند. اما یک چیز هست که آنها به درستی درک می کنند. این شورشیان تک افتاده وحدت و آرامش سرزمین وحشت زده را برهم می زنند. وقتش تمام. یک جمله میگم تمام. من اینجا پرونده‌ای دارم مال یه خانوم، شما میشناسیدش. بنده اومدم که این روحیه رو عوض کنم. به مردم میگم بنده روحیه رو عوض میکنم. توی اون مناظره وقتی میرحسین موسوی انگشت اشارش رو بالا آورد رو به احمدی نژاد و محکم گفت ساکت، به نظرم یک اتفاق تاریخی افتاد. بعد از 4 سال یک تازی احمدی نژاد. فراموش نکنیم که توی اون 4 سال هیچ نقدی بر احمدی نژاد و دولتش تحمل نمیشد، چه برسه به اینکه این اتفاق در رسانه نظام و رسانه به اصطلاح ملی بیفته. ولی وقتی که میرحسین این حرکت رو انجام داد، به نظرم یک اتفاق تاریخی ترسیم شد. تنها 1 هفته مونده بود به انتخابات ریاست جمهوری سال 88 که از وزارت ارشاد با ما تماس گرفتن و گفتن که روزنامه یاسنور رو دوباره میتونید منتشر بکنید. برامون باور نکردنی بود. شب قبلش هم مناظره تاریخی موسوی و احمدی نژاد صورت گرفته بود و انگشت اشاره میرحسین موسوی خطاب به محمود احمدی نژاد برای ما خیلی جالب بود و همون رو تیتر و عکس یک روزنامه کردیم. طراح روزنامه بزرگمهر حسینپور این طرح رو زد، هم در صفحه 1 و هم در صفحات میانیمون، و بسیار هم این طرح مورد توجه قرار گرفت در شبکه‌های اجتماعی. اگر که احمدی نژاد از صندوق ها بیرون بیاد، پاسخ مردم رو دادن کار سختی است. یعنی نمیشه به این راحتی به مردم بگن موسوی رأی نیاورده. اگر که آقای احمدی نژاد حذف بشه، خب این نظامیان که پشت سر ایشون اومدن در عرصه‌های سیاسی، اقتصادی و همه مسائل کشور، معلوم است به همین شکل مسالمت‌آمیز صحنه رو ترک کنن و برن. سعید مرتضوی دادستان تهران دست از سر ما بر نمی‌داشت. مامورا 48 ساعت مونده به انتخابات ریاست جمهوری ریختن به داخل تحریریه و حکم توقیف روزنامه رو به ما ابلاغ کردن. من این حکم رو از مامورا گرفتم، راهنماییشون کردم داخل اتاق. در این فاصله همکاران ما صفحه 1 روزنامه رو داشتن می‌بستن. مامورا از من خواستن که باید تحریریه رو خالی بکنیم، در غیر این صورت مجبورن که از زور استفاده کنن و دفتر روزنامه رو پلم بکنن. وارد تحریریه شدم و به اعضای تحریریه گفتم که باید ما خیلی سریع تحریریه رو خالی بکنیم و فقط فرصت گرفتن چند تا عکس یادگاری رو داشتیم که آرش آشورینیا عکاس روزنامه این عکس‌ها رو گرفت. اما تو این فاصله‌ای که شورای سردبیری داشت صفحه رو می‌بست، یک صفحه ناقصی رو بستن که به روی اینترنت آوردن، هرچند که ناقص بود اما به هر حال یک صفحه تاریخی شد، مثل خیلی از روزنامه‌های توقیف شده ما که فقط یک پرینت رنگی ازش موند. امکان هیچ گونه تقلبی در انتخابات نیست، چه در زمان پیروزی چه در زمانی که واگذار میشه. اگر بخواد تجمعی شکل بگیره برخورد قانونی انجام بده. امید همیشه به آینده پیوند زده می شود.
امید توانایی انسان است برای تخیل خیشتن در موقعیتی که متفاوت از موقعیت کنونی اوست. پس چه چیزی میتواند انسانی تر از امید باشد؟ SMS ها رو تعطیل کردن که این برخلاف قانون هست. هر کس رئیس جمهور شد، رئیس جمهور همه است. از ظهر جمعه فضای رسانه‌ای یک کشور در حال تغییر بود و نگران کننده. SMS ها قطع شد، برخی از وبسایت‌های خبری مثل جمهوریت، خرداد 9، موج سوم، آینده و همچنین تلویزیون اینترنتی حامیان موسوی فیلتر شدند. بر روی شبکه تلویزیونی BBC فارسی هم پارازیت انداختند. در مقابل برخی از مقام‌های پلیس هم اعلام می‌کردند که از ساعت 5 بعد از ظهر برای ایجاد نظم و امنیت مانور اقتدار برگزار می‌کنند. برخی از روزنامه‌نگاران سوال می‌کردند که مانور اقتدار چرا؟ تعدادی افراد با لباس شخصی، بیسیم و اسلحه به ساختمون حمله کردند و بعضی تعدادی از همکاران ما رو ضرب سطح قرار دادن، از گاز اشک‌آور استفاده کردند و رفتار بسیار خشنی از خودشون بروز دادن. بعضی از همکاران فعال ستاد آسیب دیدند. برنده قطعی با نسبت آرای بسیار زیاد این جانب هستند. وقتی که جمعیت تعدادشون زیاد شد، به تدریج نیروی انتظامی هم حضور پیدا کرد. به تدریج درگیری‌های بین اون جمعیت و افرادی که داخل ستاد بودن با نیروی انتظامی شکل گرفت که منجر به شلیک حتی گاز اشک‌آور، گاز فلفل به داخل ستاد آقای موسوی شد و نیروی انتظامی به تدریج بر حجم خشونتش افزود و صبح روز بعد از انتخابات مردمی که جلوی دکه مطبوعات صف بسته بودن صفحات یک و تیترهای مختلفی رو می‌دیدن، اما همه واقعیت اون نبود که روی صفحات یک مردم می‌دیدن. از جمله روزنامه کلمه سبز نمونهش بود که مأمورا در چاپخونه مستقر شده بودن و تیتر یک روزنامه رو مجبور به تغییر شده بودن سردبیران روزنامه کلمه سبز و با فشار مأموران دادستانی بخش‌هایی از این روزنامه هم سفید منتشر شد. آقای محمود احمدی نژاد نفر اول هستند و با این آرایی که کسب کردن به عنوان رئیس جمهور منتخب دهم معرفی میشن. انسانی که بنا به نیاز درونیش دائما در برابر قدرتمندان ایستادگی می کند، فقط و فقط یک امید دارد و آن هم چه امید کوچکی. امید به این که با اعمالش بتواند به قدرتمندان یادآور شود که این قدرت از کجا می آید، منشأ آن در کجاست و مسئولیت کسانی که در قدرت هستند چیست و به کسانی که تسلیم این قدرت شده اند یادآور شود که اهداف آنها تا چه حد احمقانه است. میرحسین موسوی نتایج انتخابات رو شعبده بازی دست‌اندرکاران انتخابات و صداوسیما خوند و گفت که من تسلیم این صحنه‌آرایی خطرناک نخواهم شد و این تیتر یک روزنامه کلمه سبز شد و مأمورا در چاپخانه کلاً مانع انتشار این روزنامه شدن و این روزنامه کلاً توقیف شد. اونها عملاً سانسور قبل از چاپ مطبوعات رو به مرحله تازه‌ای رسونده بودند. روزهای سیاه و تاری برای روزنامه‌نگاران رقم زده شده بود. حتی روزنامه اعتماد ملی هم
نیمتای پایین صفحه اولش کاملا سفید بود. مهدی کروبی گفته بود که نتایج انتخابات رو مضحک و شگفت آور میدونه. I'd like to ask you, what is the situation with your challenger, Mr. Mir Hossein Mousavi? اگه میخواید مردم تهران رو ببینید 2 ساعت دیگه بیاید میدان ولیعصر. این افرادی که تو خیابون اومدن حتی به اندازه شرکت کنندگان در یک صندوق اقصی رأی هم نبودن. ما در صندوق هایی داشتیم در تهران 5000 نفر رأی دادن. 2-3 هزار نفر میان بالاخره مثل تماشاچی های یک مسابقه فوتبال. حالا 4 تا خط و خاشاک این گوشه ها یک کاری میکنن، بدانی این رودخانه زلال ملت جایی برای خودنمایی اونها نخواهد گذاشت. روزهای بعد هم فشار ماموران دادستانی در چاپخانه‌ها زیاد بود و این بی سابقه بود یا حداقل میشه گفت کم سابقه بود در جمهوری اسلامی که ماموران سانسور رو قبل از چاپ شروع کرده باشند. روزنامه اعتماد ملی در یک شماره دیگر هم در گوشی سمت چپ خودش نوشته بود که از چاپ بیانیه مهدی کروبی معذوره و نمیتونه اونو منتشر بکنه. بخشی از فونت این مطلب درست شده بود و بخشی سفید که خودش نشون میداد ماموران سانسور بار دیگه مانع از انتشار یک مطلب توسط روزنامه‌نگاران شده بودند. بچه من اولین کشته شده هست که روزی که کشته شد کلاً 16 سال و 3 ماه داشت. گلوله خورده بود شکمش. محلی که مردم دیده بودن من رفتم اینا پرسجو کردم، گفتن بسیجی و یگان ویژه تیراندازی میکرد به مردم. الان دیگه کارتون تمومه، ما اومدیم پشت در هر جوری شده میایم تو. بعد فشار آوردن، خلاصه اینا اومدن تو، اینا رو گرفتن بعد تا دلت بخواد که پشت میدادن، تا دلت بخواد هم زدنشون. دوشنبه 25 خرداد 88 در تاریخ اعتراضهای سیاسی در ایران روزی کم نظیر بود. اعتراضی گسترده و آرام که مردم با یک شعار اساسی و تاریخی به خیابان‌ها آمده بودند. جای دیگه مامورای امنیتی که با تون به کمر ایستاده بودن اجازه نمیدادن که جلوتر بریم. حرکت انقدر کند شده بود که دیگه فرقی با ایستادن نداشت. یکم که گذشت زمزمه ها شروع شد. اونایی که جلوتر بودن صدای تیر رو شنیده بودن. چند دقیقه بعد دیگه همه میدونستیم که به آدما تیراندازی شده. این حرفها پیچیده بود بین مردم. یک خانم میان سالی انگار که زانوهاش فرو ریخت یک لحظه و نشست که جدول و گفت که بچهش جلوه. یه آقای دیگه گفتش که واقعا بچهای مردم کشتن، تیر زدن بهشون. بقیه شروع کردن دلداری دادن که نه حتما هوایی بوده، حتما مشقی بوده. دیگه راهی به جلو نداشتیم، نمیتونستیم به میدون آزادی برسیم. من برعکس خیابون رو برگشتم و به خونه که رسیدم دیگه خبرها موثق بود. تیرها نه مشقی بود نه هوایی، آدما رو جدی کشته بود.
در اکثر مجموعه‌های قوانینی هست که قتل را از آدمکشی متمایز می‌کند. در قتل فرد ممکن است که کسی را برای دفاع از جان خویش یا به اشتباه یا از سر خشم یا به دلیل از دست دادن ناگهانی تعادل روحیش بکشد. فرد حتی پس از ارتکاب چنین عمل هولناکی باز ممکن است روح انسانی خودش را باز یابد. از سوی دیگر شخص آدمکش به عمد و با تصمیمی از پیش می‌کشد، از سر نفرت، تعصب یا حرص و آز می‌کشد تا به هدفی که از پیش اندیشیده است برسد. شخص آدمکش به عمد و اندیشیده از جاده بشریت پا بیرون گذاشته است و بازگشتش به جاده‌ای که آمدانه ترکش گفته است بی نهایت دشوار است. ماموران دادستانی افتاده بودند به جان مطبوعات. حیات نو، آفتاب یأس، خبر، اعتماد ملی. ماموران روزنامه‌نگاران رو وادار به سکوت می‌کردند، اما مردم معترض با سکوتشون داشتن فریاد می‌زدن. الان مهمترین وسیله‌ای که مردم اخبار اطلاعات رو به هم منتقل میکنن ارتباط چهره به چهره و سینه به سینه هست و در واقع خیابون تبدیل به رسانه مردم شده. روبروی دفتر روزنامه اعتماد ملی راهپیمایی رو من می‌دیدم که مردم پلاکاردی رو هم می‌کردن با عنوان حماسه خس و خاشاک. تا چند ماه قبل از انتخابات ریاست جمهوری سال 88 در روزنامه اعتماد ملی با مسئولیت‌های مختلفی کار کرده بودم. عضو شورای سردبیری بودم، مشاور مدیر محصول بودم. با خودم فکر می‌کردم که آیا روزنامه اعتماد ملی یا روزنامه دیگه فردا میتونن این راهپیمایی گسترده رو با این عکس پلاکارد حماسه خس و خاشاک منتشر بکنن. به طور باور نکردنی صبح روز بعد من دیدم تونستن روزنامه اعتماد ملی این راهپیمایی رو منتشر بکنن، اما گوشه سمت راست این روزنامه سانسور شده بود و ماموران تیتری رو حذف کرده بودن. این تیتر هم این شماره روزنامه است که فراخوان کروبی برای حضور در مسیر نماز جمعه تهران رو ماموران دادستانی سانسور کرده بودند و با این وجود این صفحه روزنامه یکی از تاریخی ترین صفحات روزنامه‌های پس از انقلاب میشه عنوان کرد. هرچند که 2 روز بعد محمد قوچانی سردبیر روزنامه اعتماد ملی رو بازداشت کردند. این تصور هم غلط است که بعضی خیال کنن با حرکات خیابانی یک اهرم فشاری علیه نظام درست میکنن و مسئولین نظام رو مجبور میکنن، وادار میکنن تا به عنوان مصلحت زیر بار تحمیلات اونها برن. نه، اینم غلط. من از همه میخوام به این روش خاتمه بدم. این روش درستی نیست. اگر خاتمه ندن، اون وقت مسئولیت تبعات اون، هرج و مرج اون به عهده اونهاست. بلافاصله بعد از گسترش اعتراضات بالاترین وضعیت امنیتی اعلام شد. یعنی بالاتر از تظاهرات، بالاتر از آشوب و بالاتر از شورش مرحله بحران اعلام شد و ویژگی مرحله بحران طبق پروتکل‌های امنیتی جمهوری اسلامی این بود که نیروهای انتظامی، نظامی و اطلاعاتی همه در سطح تهران می اومدن زیر نظر قرارگاه سارالله و قرارگاه سارالله به مدت 2 ماه کنترل تهران رو در اختیار گرفت و با محوریت سپاه تهران و سپاه سید الشهدا و فرمانده‌های مثل آقای فضلی که یه روزی در شلمچه از کشور دفاع می‌کردن، بعد شدن عامل سرکوب در خیابان‌های تهران.
قدرتی که اندیشیده و عامدانه برای نفع خودش تصمیم می‌گیرد کسی یا کسانی را بکشد، همواره قدرتی جنایتکار خواهد بود. حتی اگر بعداً مبانی اخلاقیش را تغییر بدهد، سعی کند گذشته‌اش را به فراموشی بسپارد یا گذشته‌اش را انکار کند. قدرت جنایتکار خطری برای کل جامعه بشری بوده، هست و خواهد بود. در صحبت‌هایی که در زندان با یکی از اعضای بازداشت شده کمیته پیگیری قربانیان اعتراض‌های سال 88 داشتم، میگفت که اسناد مربوط به کشته شدن بیش از 300 نفر به این کمیته رسیده و این کمیته در مدت فعالیت خودش تونسته بود که به نتایج قطعی درباره کشته شدن 72 نفر برسه و این نتایج را هم برای همه نهادهای مسئول از جمله مجلس و مراجع تقلید و همینطور شخصیت‌های صاحب نفوذ ارسال کرده بودند. اما درباره بقیه افراد همه اعضای این کمیته دستگیر شدن و دیگه نتونستن که تحقیقات و پیگیری‌های خودشون رو ادامه بدن. رسانه‌های ما در داخل ایران دیگه قادر نبودن صدای پدر و مادرانی باشن که مقابل زندان اوین در به در دنبال بچه‌هاشون می‌گشتن. مادران نگران و بیخبری که بعد از راهپیمایی 25 خرداد دیگه خبری از بچه‌هاشون نداشتن. برای ماهایی که توی فضای آزاد رسانه‌ای کار می‌کردیم، پوشش این اخبار یه چالش‌های دیگه‌ای داشت، به خاطر اینکه از راه دور داشتیم یک اتفاقی رو کف خیابونای شهرهای ایران دنبال می‌کردیم. از همون اول کار هم مشکل پیش اومد. مثلا روزی که راهپیمایی سکوت برگزار شد و 2-3 ساعت ما ارتباطمون کامل با ایران قطع شده بود. یه جور سکوت بود، روی خط هم سکوت بود. خانواده هایی که میترسیدن درباره عزیزانشون بخوان خبر بدن، خانواده هایی که دنبال یه روزنه و یه راهی بودن که بخوان این اطلاعات رو به سایر مردم هم برسونن. کجای کارید؟ خودتون رو به خواب نزنید. رفراندوم صورت گرفت، نظر مردم مشخصه، جای بحث نداره. سانسور مامورای دادستانی ابعاد جدیدتری هم پیدا کرده بود، به روزنامه دیگه کشیده شده بود. روزنامه اندیشه نو، صدای عدالت، حیات نو، اسرار، همبستگی تحت فشار و سانسور دادستانی یک شب منتشر نشد. همون شبی هم بود که روزنامه اعتماد ملی رو ماموران دادستانی در چاپخانه اجازه انتشار نداده بودن به خاطر چاپ بیانیه مهدی کروبی که دولت آقای احمدی نژاد رو فاقد مشروعیت خونده بود. بنابراین این شماره روزنامه هرگز روی دکه مطبوعات نرفت. انتخابات 88 به خوابهای ناآرام روزنامه‌نگاران کابوس‌های شبانه رو هم اضافه کرد. هر روز صبح که از خواب بیدار می‌شدیم اولین کارمون این بود که نگاه بکنیم کدام دوستمون، کدوم همکارمون یا حتی کدوم یک از مردم کوچه و خیابون بازداشت شدن. ژیلا بنی یعقوب، بهمن احمدی عمویی، احمد زیدآبادی و ده‌ها روزنامه‌نگار دیگر رو یکی یکی داشتن بازداشت می‌کردن. حتی خبرنگاران و عکاسان رسانه‌های خارجی رو. دولت ایران رسانه‌های خارجی رو متهم می‌کرد که در تحریک ناآرامی‌ها نقش دارن. خبرنگار شبکه BBC از ایران اخراج شد. حتی به خبرنگار شبکه CNN گفتن که اگر از حوادث ایران گزارش مثبت مخابره نکنه نمیتونن امنیتش رو تأمین بکنن. خبرنگار نیوزویک مازیار بهاری رو هم بازداشت کردن و او رو مجبور به اعتراف اجباری و دروغین کردن.
توی دفتر رسانه‌های خارجی وزارت فرهنگ و ارشاد اسلامی نامه‌ای به دفاتر خبرگزاری‌های خارجی مقیم تهران فرستاده شد مبنی بر این که از حضور در محل اعتراضات و پوشش اونها منع بکنن، در واقع عکاسان و خبرنگاران. یادم هست یکی دو روز بعدش من به دفتر یکی از خبرگزاری‌ها تلفن کردم و فردی تلفن رو برداشت و من گفتم با فلانی کار دارم و گفت که اشتباهه. 2-3 بار من تماس گرفتم، چون تماس‌های تلفنی با موبایل هم امکان پذیر نبود. این تماس در واقع برقرار نشد. یک هفته گذشت به من دوستم رو دیدم و گفتم این اتفاق افتاده و گفت که خب ماموران وزارت اطلاعات در واقع دفتر خبرگزاری بودم و تلفن‌ها رو اونها جواب میدادن. این جمله میلان کوندرا در کتاب خنده و فراموشی به یادم میآید. ملت‌ها اینگونه نابود می‌شوند که نخست حافظشان را از آنها می‌دزدند، کتاب‌هایشان را تباه می‌کنند، دانششان را تباه می‌کنند و تاریخشان را نیز. و بعد کسی دیگر می‌آید و کتاب‌های دیگری می‌نویسد و دانش و آموزش دیگری به آنها می‌دهد و تاریخ دیگری را جعل می‌کند. در همین کتاب کوندرا عبارتی را بیان کرد که الهام بخش من شد. او رئیس جمهوری را که تجسم نظام کمونیستی بود، رئیس جمهور فراموشی خواند. ملتی که رهبریش به دست رئیس جمهور فراموشی است، با سر به سوی مرگ میتازد. و آنچه در مورد ملت‌ها مصداق دارد، در مورد افراد هم، یعنی در مورد تک تک ما صادق است. اگر ما حافظه‌مان را از دست بدهیم، خودمان را از دست داده‌ایم. فراموشی یکی از نشانهای مرگ است. وقتی حافظه نداری، دیگر اصلاً انسان نیستی. روزنامه‌نگاران یک پاشون تو تحریریه بود، یک پای دیگرشون توی مراکز امنیتی. اونها باید هر روز به سوالات تکراری و حتی تهدیدآمیز بازجوها و مقامات امنیتی پاسخ میدادن. مقامات امنیتی حتی اولین پروژه اعترافگیریشون رو از روزنامه‌نگاران شروع کردن. امیر حسین مهدوی سردبیر روزنامه اندیشه نو رو بعد از فشارهای طاقت فرسا مجبور به اعتراف اجباری و دروغین کردن مقابل دوربین‌ها. لحظات دردآوری برای ما بود. احساس مسئولیت می‌کنم که در این مورد صحبت بکنم. تو باید قبول کنی گناهکاری. اگه واقعا طرفدار آرمان حزب هستی باید تسلیم قضاوتشون بشی بدون حرف. از تقاضای تجدید نظر صرف نظر می‌کنم. رأی دادگاه رو میپذیرم. رأی دادگاه رو میپذیرم. میپذیرم. فصل اعترافگیری و دادگاه متهمان خیلی زود شروع شد، کمتر از 2 ماه بعد از انتخابات. تو جلسات دادگاه ما خیلی از همکاران روزنامه‌نگار یا مدیران رسانه‌ای رو می‌دیدیم که سالها با اونها کار کرده بودیم. شاید این اولین بار بود که ما می‌دیدیم این تعداد چهره‌های سیاسی و ارشد رو که در سابق پست‌های مهم داشتن در دادگاه آوردن و دارن اونها رو به اتهام‌های امنیتی و یا به گفته دادستان کودتای مخملین محاکمه می‌کنن. این نشانی تلخ از عصر جدید در جمهوری اسلامی برای ما بود. قصدی فراتر از انتخابات داشته و اندیشه کودتای نرم علیه نظام با سوء استفاده از فضای رقابت‌های انتخاباتی را در سر می‌پروراندند. من به عنوان خبرنگار خبرگزاری ایلنا 2 جلسه دادگاه پس از انتخابات 88 شرکت کردم. تجربه خاصی هم نداشتم. فضا برام ترسناک بود. غافلگیرم شده بودم چون برخی از سیاستمدارا داشتم توی یک لباس و یه هیبت دیگه می‌دیدم. بعد از اون جریان دادگاه ما رو مامورا راهنمایی کردن که با برخی از متهما حرف بزنیم. اونجا میشد اون فضای دستوری بودن صحبتاشون و نمایشی بودن دادگاه رو کاملا متوجه شد. و من فکر میکنم اون لحظه همه کسایی که تو دادگاه بودن
میدونستن که دارن محکوم میشن، هیچ محاکمه عادلانه‌ای در کار نیست و مقام‌های قضایی دارن یه پرده از یک نمایش رو اجرا میکنن. وکلای کسانی که طی 50 روز گذشته بازداشت شدن هرگز نتونستن با موکلین خودشون ملاقات داشته باشن و ناگهان امروز صبح با اعلام خبرگزاری فارس اعلام شد که حدود 100 نفر قرار است محاکمه بشه، بی آنکه به وکلای اونها ابلاغ شده باشه، بی آنکه تشریفات قضایی در این پرونده ها رعایت شده باشه. هزاران محکمه‌ای که بدعتگزاران، مخالفان مذهب رسمی یا دیگر خائنان و اصلاح طلبانی از این دست را به مرگ محکوم کردند، در جستجو و خواهان حقیقت نبودند. آنها هیچ تلاشی به خرج ندادند تا شرایط واقعی این محکومان را بفهمند، چه رسد به اینکه بخواهند به عدالت داوری کنند و این شرایط را بسنجند. آنها صرفاً در پی حمایت از ساختار قدرت موجود بودند و کسانی را که این ساختار انگشت روی آنها می‌گذاشت مجازات می‌کردند. آنها چنین اشخاصی را بی‌رحمانه مجازات می‌کردند تا درس عبرتی باشد و رعب و وحشت در دل هر کسی بیندازد که به خودش جرأت می‌دهد افکار مستقل و ناهمخوان با ساختار قدرت را پی بگیرد. آنها پیش از آن که بدانند اصلا نظام بر سر چیست و پیش از آن که حتی نگاهی به اسناد و مدارک یا چهره متهم بیندازند می‌دانستند که حکمشان چیست. انجمن صنفی روزنامه‌نگاران خانه دوم ما حساب می‌شد، اما سعید مرتضوی دادستان تهران اون رو پلم کرد. ماموران دادستانی حتی این بار روزنامه اعتماد ملی رو برای همیشه توقیف کردند. شب 26 مرداد 88 این آخرین شماره روزنامه اعتماد ملی است که توقیف شد، اما نکته مهمش اینه که روز بعد سعید مرتضوی دادستان تهران اومد مسابقه کرد با خبرگزاری مهر و گفت که این روزنامه مشکل چاپخونه داشته و منتشر نشده، که خودش باز یک دروغ بزرگ بود، چون این روزنامه بعد از این اصلا منتشر نشد. تقریباً اواسط آذر ماه 88 بود که خبر رسید که محمدعلی رامین معاون مطبوعاتی دولت تقریباً به صورت سرزده به روزنامه فرهیختگان رفته. در تحریریه روزنامه فرهیختگان در جمع روزنامه‌نگارای اونجا وقتی که با انتقادهای اونا مواجه میشه، اونها رو غرب زده خطاب میکنه، از اونها به عنوان مشتی دلغک یاد میکنه و میگه که اگر که در واقع به این رویه هاتون ادامه بدین گردنهای شما رو میشکنیم. این خبر منتشر شد در بین روزنامه‌نگاران. تقریباً فردا یا پس فردا اون روز بود اگر اشتباه نکنم که آقای رامین به تحریریه روزنامه حیات نو اومد. در روزنامه حیات نو هم با همون لحن پرخاشگرانه در واقع خب مطالبی رو مطرح کرد، هرچند کمی ملایم‌تر، اما به فاصله یکی دو روز بعد روزنامه حیات نو هم از طرف هیئت نظارت بر مطبوعات توقیف شد. روزنامه‌نگاران رو بازداشت کردن، روزنامه‌ها رو توقیف کردن، روزنامه‌ها رو سانسور کردن، روزنامه‌ها رو حتی مجبور به سکوت کردن، اما اعتراضها نه تنها آرام و ساکت نشد، بلکه همچنان ادامه پیدا کرد و حتی موج بازداشت‌ها بیشتر شد. آقای رئیس جمهور ما هم که به حمدالله پر انرژی و خستگی نشناس، حقاً پا به پای ایشون دویدنم خیلی سخته. خدا کمکتون کنه بتونید پا به پای ایشون بدوید. بازجوها در زندان اوین خودشون رو خدا میدونن. مقام‌های قضایی در پرونده‌های سیاسی بازیگرانی هستند که بازیگردان اونها مقام‌های امنیتی و حکومتی هستند. بازجوها در زندان از سلول انفرادی علیه متهم استفاده می‌کنند.
وقتی شما در سلول انفرادی قرار میگیری انگار در یک خلأ بی زمانی قرار گرفتی، انگار یک انسان زنده رو داخل قبر گذاشته باشی. شب قبل از بازداشتم احسان و اکبر و تعدادی از روزنامه‌نگاران رو بازداشت کرده بودم و با خودم فکر می‌کردم آیا ممکنه که اینها اطراف سلول‌های من باشن. گوشمو نزدیک در سلول می‌آوردم، شاید صدایی از اینها بشنوم، شاید صدای احسان رو من بشنوم. سکوت سلول‌های بند 240 مانند قبری بود که می‌بلعید. البته قبری که تنها نشانه زندگی در اون بوی دستشویی بود. سلول به قدری کوچیک بود که وقتی دراز می‌کشیدی پات از موکت بیرون می‌زد. آدم اونجا که می‌رفتی قدرت دیوار رو باور می‌کردی. دیواری که مشهور به ساکت بودن و به طور مثال میگن از دیوار صدا در میاد اما از فلانی صدا در نمیاد، اما همین سلول ساکت بلایی به سرت می آورد که روزی 100 بار آرزوی مرگ می‌کردی. بعد از چند روز از سلول انفرادی کثیف و تنگی که ما داشتیم به یه سلول جدید منتقل شدم. اون سلول هم خیلی کوچیک بود. 4 نفر دیگه هم علاوه بر من اونجا حضور داشتن. یک مهندس مخابرات بود، یک معمار بود، یک نگهبان، یک پسر جوانی بود که نگهبان بود و یک سرباز دادگستری بود که معتقد بود به اشتباه اون رو بازداشت کردن. اتهام این افراد هم ارسال ایمیل های دست جمعی در مورد اعتراضهای خیابانی یا شرکت در راهپیمایی ها بود. گوشه سلول یک سطل حلبی بود، یک روشویی بود و یک دوش که اون رو با یک پرده پلاستیکی جدا کرده بودن. اگر یک کدوم از ما میرفت دوش میگرفت، این سلول خیلی کوچیک ما به سونا تبدیل میشد و امکان نفس کشیدن خیلی سخت میشد. شبها هم مجبور بودیم به خاطر اینکه فضای سلول خیلی کوچیک بود چسبیده به هم بخوابیم. دختر افتاد. هم سلولی هم دائما عوض می شدن. بعد از مدتی مرد موسفید و مهربونی که مجبور جنگی بود آزاد شد. او سالهای بسیاری از عمرش رو توی جنگ ایران و عراق گذرانده بود. چند روز بعد هم مرد میانسالی رو به داخل سلولم آوردن که میگفت از خانواده اعدامیان دهه 60. برادر 22 سالش به اتهام هواداری از سازمان مجاهدین خلق و روزنامه فروشی در دهه 60 بازداشت شده بود و در سن 32 سالگی اعدام شد. خیلی از افراد بازداشتی در داخل سلول‌ها متهم به شرکت در اعتراضهای خیابانی شده بودند. من روزنامه تهران امروز کار می‌کردم. روز عاشورا از سمت میدون هفته تیر به سمت میدون ولیعصر می‌رفتم و در مسیرم یک دود سیاه عظیمی به هوا می‌رفت. بین مردم شایع شده بود که پمپ بنزین آتش زدن، نیروهای امنیتی دارن مردم رو از روی پل کالج به پایین پرت می‌کنن. و تعداد زیادی جلوی چشم همه کشته شدند. روی زمین پر بود از تکه های سنگ، میله های خم شده، سطل آشغال هایی که این گوشه و اون گوشه حالا یا چپه شده بودن یا با آتش کشیده شده بودن. به شدت فضا ناامن بود. هر دو طرف نسبت به هم خشونت نشون میدادند. مطالبات مردم برای یک مدت زمان طولانی برآورده نشده بود. فشار زیاد بود و این رو میشد قشنگ در تظاهرات روز عاشورا دید که اون سکوت، پیوستگی و آهستگی تظاهرات قبلی رو نداشت. مصطفی رو روز عاشورا با تیر زدن. مصطفی از پل نیفتاده. مصطفی رو با یه تیر تو سرش تو پیشونی سمت چپ زدن. مصطفی پشت سر نداشت.
روز عاشورای 88 برای رسیدن به روزنامه فرهیختگان دقیقاً وسط درگیری‌ها قرار گرفته بودم. پل کارج و اطرافش میدون جنگ شده بود، میدون جنگ بین مردم و مقام‌های امنیتی و نیروی انتظامی. دیدم که مردم بخش از نیروی امنیتی رو گرفتن و حتی دارن اونها رو کتک میزنن. ماشین نیروی انتظامی رو هم دیدم که آتش زدن. اما چند دقیقه بعدتر شنیدیم که نیروی انتظامی هم با ماشینی که داشته از روی چند نفر رد شده و چند نفر رو زیر گرفته. بلایی که به سر امیراسد آمد وحشتناک بود. 3 بار بچه‌مو زنده نصف کردن. برای چی دارم میمیرم؟ من مادرشم، دارم از درون میمیرم. بچه من با زجر مرد، بی جرم، مثل همه جوانای دیگم. تو چشای من نگاه کنن، جرأت داشته باشن نگاه کنن، من بهشون بگم جگرگوشه منو بی گناه کشتی. قدرتمندان هرگز یا تقریبا هرگز نشأت گرفته از امتیازات بالاتر یا ارزش‌های روحی بالاتر یا به دلیل فهم بیشتر از حقیقت یا حکمت نبوده است. اگرچه قدرتمندان همیشه کوشیدند چنین ادعایی را مطرح کنند. قدرتمندان همیشه صرفاً ناشی از نیروی غالبشان بوده است. نیرویی که معمولاً مبتنی بر شمار نفوس تحت تسلطشان، قدرت سلاح‌هایشان و تواناییشان برای سازماندهی بوده است. فرنوش همسرم بعد از هفته‌ها دوندگی پشت در زندان اوین و دفتر دادستانی اجازه ملاقات گرفت. دیدارش خیلی برام آرامش بخش بود، اما گفت که روزنامه‌شون یعنی روزنامه اعتماد رو هم توقیف کردن. بعد از 33 روز از زندان اوین آزاد شدم. اما برخی از روزنامه‌نگاران سالها در زندان موندن، مثل خیلی از مردم عادی. بعد از هفته‌ها حکم اخراجم را از مشاور سردبیر روزنامه فرهیختگان هم به دستم دادن، چون اتهام‌های امنیتی عناوین نانوشته ممنوع کاری است. هرچند که دادگاه انقلاب برای ژیلا بنی یعقوب حکم زندان و 30 سال محرومیت از فعالیت‌های مطبوعاتی را صادر کرد و برای احمد زیدآبادی حکم سنگین‌تری را صادر کرد، 6 سال زندان و محرومیت دائم از فعالیت‌های مطبوعاتی و اجتماعی. اما این حکم‌های سنگین هم تهران رو آرام نکرد. آزادی تازه اول مصیبت یک روزنامه‌نگاره. سایه بازجو رو همیشه در کنار خودت احساس می‌کنی، با تماس‌های مکرر و وقت و بی وقتشون. روزهایی که با شنیدن ترمز یک ماشین با نگرانی و هراس پشت پنجره قرار میگیری، یا شب‌هایی که کابوس میبینی از یورش مجدد ماموران به داخل خانه. باید میرفتیم. تلخ‌ترین و سخت‌ترین تصمیم زندگی. آخرین عکسم رو با دوربین کوچیکی که همراهم داشتم در خاک کشورم گرفتم. لب مرز. در فراز کوه‌هایی که قرار بود برای آخرین بار کشورم ایران رو ببینم. چه میتوان گفت از ترس نفسگیر هر صبحدم خاموشی که در آن قاتلان مزدور و جلادان قدرت بیمهار توتالیتری به جستجوی خانه ها می رفتند. در ایتالیای فاشیستی، در آلمان نازی، در اسپانیای فرانکو، در شوروی استالینی، در بوهمیا و موراویای تحت الحمایه،
در پاراگوئه، آرژانتین، شیلی، ایران، چین، اندونزی، پرو، کوبا، افغانستان و کامبوج. چند کشور را میتوان نام برد که در آن مردمان طعم تلخ سپید دمان مرگبار را نچشیدند. سپید دمانی که هرگز نتوانستند به تماشایش بنشینند. نفس در سینه‌شان حبس بوده است. سپید دمانی که پیام‌آوران متعصب مرگ درست در زیر پنجره‌های آنها می‌رقصیدند و پای می‌کوبیدند. ما آدم‌هایی که بسی بی قدرت هستیم چه می‌توانیم برای مهار آنها بکنیم؟ آنهایی که خودشان را دیگر از دسترس ما، از دسترس کلام ما، از دسترس دادخواست ما و از دسترس تهدیدات ما خارج کردند. مایی که بر هیچ چیز زندگی خودمان، یا بهتر است بگوییم جز بر جان خودمان، چرا که آنان حتی بر زندگی ما حاکم هستند، حاکم نیستیم. قدرت روح ندارد و اصلا از همین بیروحی مایه میگیرد. قدرت بر این بیروحی استوار می شود و از آن نیرو می گیرد. بیروحی یارغار ترس است. قبل از آزادیم باید مقابل دوربین مقام‌های امنیتی اعتراف می‌کردم. قبل از اعتراف لباس زندانم رو عوض کردم و همون لباسی رو پوشوندن که شب قبل از بازداشتم به تنم داشتم. باید حرفایی مقابل دوربین می‌زدم که اونها دوست داشتن. من این لباس رو همچنان با خودم دارمش، اما هیچ وقت بعد از اون نپوشیدمش. این لباس برام مرز بین دو تا دنیا شده. من فقط روزنامه‌نگار بودم، اما 88 زندگیم رو تغییر داد. مثل خیلی آدم‌های دیگه. اما ما فقط می‌خواستیم خیلی ساده زندگی بکنیم. خیلی ساده.